subtitle so you don't miss a word. بذار یه سوال عجیب ازت بپرسم. آخرین کسی که تا حالا بهت دروغ گفته واقعا فهمیدی یا حس کردی یه چیزی درست نیست؟ حقیقت اینه که خطرناکترین دروغگوها اونایی نیستن که بد دروغ میگن. اتفاقا خطرناکترین دروغگوها اونایی که خیلی خوب دروغ میگن. توی این ویدیو قراره بفهمیم تو ذهن این دروغ‌ها چیه، چه نشونه‌هایی داره و چرا حتی بعضیا به خودشون هم دروغ میگن. اگه دوست داری بعد از این ویدیو کمتر فریب بخوری و گول بخوری، تا آخر ویدیو همراه من باش. سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. به این ویدیو خیلی خوش اومدی. تو این ویدیو میخوایم با هم نشونه‌های آدم دروغگو اصلا چه فکری میکنن یا چه شکلی جلوی این آدما رو بگیریم با هم صحبت کنیم. راستی اگه به روانشناسی آدما، رفتاراشون چه شکلی آدمای خطرناک رو تشخیص بدیم، حتما ساب کن، چون تو این کانال همه ابعاد روانشناسی رو یاد میگیریم. بخش اول، چرا دروغ انقدر مهمه؟ دروغ فقط یک رفتار ساده نیست. دروغ میتونه رابطه رو نابود کنه، میتونه اعتماد رو بشکنه، حتی آدم‌ها نسبت به هم بدبین کنه. اما یه نکته خیلی مهم این وسط هستش، اینه که آدم‌ها گاهی دروغ میگن اما دروغگو نیستن. و تو این ویدیو میخوایم تفاوت بین این دو رو بفهمیم. بخش دو، دروغگو کیه؟ آدم دروغگو کسیه که دروغ برش عادی شده. با دروغ میتونه راحت تر از حقیقت زندگی کنه و در کنار این دوتا و معمولاً نقش قربانی رو بازی میکنن. اما یه هشدار خیلی مهم اینجا هست، اینه که میگه دروغگوها کنترلگرن. حالا ما میگیم برای چی کنترلگر؟ چون دروغگوها با دروغ حقیقت، واقعیت رو به نفع خودشون تغییر میدن و این خیلی ترسناکه. بخش 3، چرا آدم ها دروغ میگن؟ دلایل اصلی دروغ، اولیش ترس از دست دادن، از قضاوت شدن و ترس از طرد شدنه. دومیش کنترله، میخوان شما رو مدیریت کنن، نه حقیقتی که دارن توی زندگی میکنن. سومیش فرار از مسئولیته، دروغ راحت تر از پذیرش اشتباهه. و آخریش ساختن تصویر قوی تر از خودشون. بعضی با دروغ خودشونو بزرگتر از چیزی که هستن نشون میدن. و یک مطلب خیلی مهم اینه که دروغگوها اعتماد به نفس واقعی رو ندارن. بخش 4، نشونه‌های روانی آدم دروغگو. اینا نشونه‌های کلاسیک آدم دروغگوه. سری داستاناشون رو مدام عوض میکنن، نقش قربانی رو بازی میکنن، حتی حالت دفاعی سریع میگیرن. در کنار اینا سوال با سوال جواب میدن و جزئیات بیش از حد طبیعی، یعنی بچه بیش از حد طبیعی میدن. ولی یک نکته اینجا هست، اینه که حست بهشون آروم نیست. میبینی وقتی دارین در مورد اون بحث صحبت کنین، میدونین که داره دروغ میگه، یک وایب بدی میگیرین. قشنگ به همینجا نکته نشون میده که مغز ما دروغو سریعتر از بدنمون میفهمه. بخش 5، زبان بدن دروغگو. چند نشونه ظریف میخوام به شما بگم، اما خیلی مهمه دقت کنیم. آدم دروغگو زیاد صورتشو لمس میکنه، هی تون صداش تغییر میکنه. بعد در کنار این دوتا موقع جواب دادن مکث های خیلی زیادی میکنه. و آخریش هماهنگی بین رفتار و حرفش نداره. مثلا رفتارش یه چیزی رو میگه، حرف زدنش یه چیز دیگر رو میگه، اصلا متناقضه. بعد به اینا باید توجه کنیم. هیچ نشونه ای قطعی نیستا بچه، فقط به همین 4 تا نشونه بسنده نکنیم. الگو مهمه.
نه یه حرکت. خطرناکترین نوع دروغگو. خطرناکترین دروغگوها اونایی نیستن که خوب یا بد دروغ میگن به دیگران. در واقع خطرناکترین دروغگوها اونایی هن که به خودشون دروغ میگن که اینا باعث میشن که همیشه حق با خودشونه، اشتباه که اصلا نمیپذیرن و در کنار این دوتا وجدانشون هم آرومه چون واقعیت رو تعریف کنن. اینا معمولاً نارسیسیستا و اونایی که ذهن رو دستکاری میکنن. این دوتا نمونه‌های بارز این بخشه. بخش 7. چطور با آدم دروغگو برخورد کنیم. کارهایی که نباید بکنیم تو این بخش اینه که بحث نکن اصلا با این افراد. اصلا بحث نکن. اصلا دنبال اعتراف هم نباش. اونا نمیان بهتون اعتراف کنن که آره اشتباه از منه. در کنار اینا اصلا احساستو لو نده چون در جایی مناسب الهی شما استفاده میکنن. حالا کاری که باید بکنین چیه؟ اینه که سوال ساده بپرس چون سوال ساده واقعیت بیشتر نشوندن تا پیچیده. در کنار اینا اصلا واکنش هیجانی نشون نده. و آخرش به نظرم که میتونیم بگیم الگوی مهمه اینه که فاصله روانی رو حفظ کن و بهترین کار محدود کردن دسترسی این آدما به زندگی خودتون میتونه آرامشی برای شما باشه. بخش آخر. چرا بعضیا جذب دروغگوها میشن؟ آدمای همدل خیلی زود درد بقیه رو حس میکنن. به خودشون میگن شاید دلیل داشته. بس یه فرصت دیگه بهش بدم. شاید اصلا نیتش بد نبوده. بچه دروغگوها عاشق این جمله‌ن. چون میدونه هر بار که اشتباه کنه اصلا نیاز نیست خودشونو توجیه کنه. اصلا خود اون فرد براش توجیه پیدا میکنه. اینجا همدلی از یک فضیلت تبدیل میشه به یک نقطه ضعف. دومیش آدمایی که دنبال تاییدن. بعضی آدما ارزش خودشونو از نگاه بقیه میبینن و آدم دروغگو خیلی زود این آدما رو تشخیص میده. اولش با توجه زیاد، احساس خاص بودن بهش و تعریف زیاد، اما بعد از اینکه مرحله تموم میشه میره مرحله بعد. باش دروغ، کنترل روانی و بازی روانی انجام میده. و تو میمونی با این فکر اگه من بیشتر تلاش کنم، بیشتر درک کنم، مثل اولش میشه. ولی یک خیال خامه. معلومه که مثل اولش نمیشه. سوم آدمایی که مرز روانی ندارن. مرز یعنی بدونی از کجا تا کجا اجازه داری به من نزدیک بشی. و دروغگوها اصلاً این مرز رو دوست ندارن. حالا شما میگین چرا؟ چون مرز بازی رو خراب میکنه. اگه شما مرز نداشته باشین سریع اعتماد میکنین. کل زندگیتون بچه از همون بچگی نوزادی تا الانتون بهشون میگین و نگفتن برات سخته. پس این میشه یک پکیج عالی برای دروغگوها. آخری آدمایی که زخمای قدیمی دارن. بچه اینجا خیلی مهمه. کسایی که توی بچگی تحقیر شدن، طرد شدن یا بارها فریب خورده، ناخودآگاه جذب کسی میشه که داره همین چرخه رو، همین روند رو تکرار میکنه. دروغ همیشه با سر و صدا، داد و هوار تو زندگیت نمیاد، بلکه خیلی آروم آروم وارد زندگیت میشه. اگه یاد بگیری دروغ زود تشخیص بدی، نه فقط کمتر آسیب ببینی بلکه آگاهتر، قویتر و محدود میکنین اون آدما رو که تو زندگیت در دسترس باشن. خیلی ممنونم تا اینجا ویدیو من همراهی کردین. بحث امروز به نظر من خیلی جنجالی بود که همه آدما حداقل یکی 2 نفر دروغگو در کنار من. پس بیایم زودتر تشخیصش بدیم. کمتر فریب ببینه، آسیب ببینه. تا ویدیو دیگه. راستی لایک و ساب یادت نره چون از این ویدیوها تو چنل میذارم. نمیخوام اصلا از دستش بدی. میخوام آگاه تر بشی. پس تا ویدیو دیگه مال خودتون باشین. خدا نگهدار.